جای رفتم از آغوش تو دامنم رو من تکیدم ره به ره در هر قدم پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت از زمینی کم زمینت گرد خاک کم نکردم پای خود را ره به ره افشانده رفتم بر زمینت از زمینی کم زمینت گرد خاک کم نکردم تاجیکستان تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو میکنم شکرانه از آزار و از آزار تو از تو ما سر وطن میخوام وطن هستی بس است با خس و خورت برابر زندگی کردن بس است از تو ما سر وطن میخوام وطن هستی بس است با خس و خورت برابر زندگی کردن بس است بر سری فرزند خیش با نوازش گفتم او را از بدخشان کندن با نوازش گفتم او را از بدخشان کندن طفل شیر خواری مرا بند پیستان کندن با نوازش گفتم او را از بدخشان کندن طفل شیر خواری مرا بند پیستان کندن تاجیکستان تاجیکستان میکنم شکری کم و بسیاری تو میکنم شکران از آزار و از آزاری تو از تو ما سر وطن میخوام وطن هستی بس است با خس و خورت برابر زندگی کردن بس است از تو ما سر وطن میخوام وطن هستی بس است با خس و خورت برابر زندگی کردن بس است با خس و خورت برابر زندگی کردن بس است آفرین دوستان عزیز لکش شرما سرود خیلی زیبایی که سید قل بیلولوف سراینده محبوبی ما میسرایند این سرود رو خیلی خوب سراییدن من فکر میکنم که خب با دل و دیده شما نیز جا شد خوش آمدی لکش سلام علیکم بیننده‌های عزیز درود میگوییم به شما شبتون بخیر باشد این برنامه نوبتی فازو است امروز نیز امشب نیز سرور بخش خاندانی هر یکی شما خواهد شد ولی واقعا هم من فکر میکنم که علاقه بینندگان برنامه ما رو انتظار میشوند و پیوسته کوشش میکنند که شام خود را با ما آغاز نمایند و با شما میگوییم که با ما باشید همکنون صحبت های صمیمی سرود های جالب در پیش است دوستان امروز اکنون فرهنگ هندوستان با تاجیکستان آمیخته می شود چون در اینجا گفتیم که لکش شرما یک سرودی خیلی خوب رو سرایید سرودی تاجیکی در آغاز خواهش میکنم از لکش شرما مرحمت با ما پیوندد در اینجا مرحمت لکش صحبت میکنیم دوستان عزیز این نفر در آزمون جمهوریوی تاجیکستان وطن عزیزی من شرکت کرد
ширкаташ чӣ балки мавқеи ифтихориро соҳиб гардид, мавқеи дуюмро дар жанри эстрада. хуш омадӣ лакш. аз кай оғоз гардид ва тӯли чанд моҳ ё сол аст ки дар тоҷикистон ҳастед? ман дар тоҷикистон пеши 1.5 сол омада буд. дар тоҷикистон ман бисёр маъқул шуд. ман тоҷикистонро дӯст медорам. саломат бошед. лакш чигуна тавонистааст ки забони тоҷикиро аз худ кунад, махсусан аз ки омӯхтааст забони тоҷикиро? забони тоҷикиро ман аз падарам омӯхтам ва албатта дар мактаб хондам. саломат бошед. дар кадом мактаб таҳсил мекунед? мактаби байналмилали президентӣ. саломат бошед. дар синфи чандум ҳастед шумо? дар синфи 8. хеле хуб. чӣ гуна ба шумо муяссар гардид ки на танҳо як забон, балки суруди як миллатро шумо омӯхтед ва хеле хуб сароидед? No, you say this in English. Okay. You. So, listen. من با زبان انگلیسی ترجمه میکنم چون کمک مشکل است. گفتند Laksh, learning one foreign language is very difficult for everyone. Yes? Yes. Learning and singing in foreign language is very difficult too. More difficult than this. How did you get it and you sing just in Tajik language very good in a very high level? My father teach me music, how to sing, how to play music. And he said that you can sing Tajik song and you should sing Tajik song because Indian language and Tajik language have words similar. Yes. So it's easy to sing Tajik song. دوستان عزیز، لکش گفتند که برای من پدرم نوازنده است و اونها گفتند که تو در تاجیکستان هستی و باید که زبان تاجیکی رو آموزی و از همه بیشتر باید با زبان تاجیکی سرود خونده توانی. و یک چیز دیگر برای من آسانی آورد که همین کلمه های اکثریت کلمه های تاجیکی با همون کلمه های هندویی مانندی دارند. از همین لحاظ very good. ба шумо ки маслиҳат дод ки маҳз дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ширкат варзед ва ҳунар маҳорати худро нишон диҳед? My father saw in TV the Tajikistan Watan Azizi Man advertisement. He said that it's good, you should go. It will be very proud to them people that one Indian student came and he's singing our songs. So he said you should go, and he did very struggle. He called everyone, he take messages like where, when, tomorrow, day after tomorrow. He did very hard work for me. لکش میگوید که پدر من در تلویزیون همین ترغیبی همین برنامه رو دیدند و اعلان همین برنامه رو دیدند و گفتند که لکش تو حتما باید اشتراک کنی شرکت ورزی در این آزمون. در مرکز همون فرهنگی بسیار نفران میویند سرودهای هندویی رو میخواهند که از خود کنند میسرویند و گفت که باید در همین آزمون شرکت کنی و زنگ زد تکاپو کرد کوشش کرد که راه یابد و مرا پیشبری کند به همین آزمون. Thank you so much, father. رحمت کلان با پدرش میگه. دوستان عزیز پدرش نیز در اینجا هستن. بیا یک قصد بکنیم با خاطر پدرش. یوگیش شرما, welcome mister to our program. Thank you. Okay, we'll talk to you later, okay? دیرتر با پدر لکش صحبت خواهیم کرد و you told me that you're 1.5 years here and you feel yourself very comfortable. Yes. And besides just singing in Tajik language, what kind of dishes did you like in Tajikistan? I don't eat so many things here. Yes. Because of your singer or not? Because of my singing. Okay. میگه که چون من خوراکای هر گونه رو استعمال نمیکنم، خوراکای هندویی باشه خود تاجیکی، زیرا من سراینده هستم و بسیار علامت صدای خود رو احتیاط میکنم. میخوام پرسان شوم که در خانه خوراکای تاجیکی رو آماده میکنند؟ والدین، مادر. Can you cook your mother, maybe your father, Tajik dishes in your home? My mother, one day my mother made shawarma food. It's very tasty. I ate, and mostly my mother is making Indian food. میگن بعض از خوراکای تاجیکی رو استعمال میکنیم ولی بیشتر باز کوشش میکنن مادر من که خوراکای هندویی رو نیز آماده سازد. Thank you. It's time that you will sing your second song, okay? دوستان عزیز فرصتی فرا رسیده است که سرود دویمش رو سرایت شرم جای دویم رو گرفته است در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیزی من در ژانر استرادا و من فکر میکنم که این باعث افتخار است هم برای خود شرما هم برای پدرش هم برای مادرش. دوستان سرود دویم در اجرای لکش پذیرا باشید. Thank you. Welcome.
بیابان سرودم حرف شد ترومی نیازه درودم شویست از عالی آن سرودم حرف شد ترومی نیازه درودم شویست از عالی آن ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من شهرتی پیشین با تکرار تو را راه بزرگانت مددگار وطن دوره وطن دوره وطن دار ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من نویده آمدم از عالی سامان دوان یابد صفا از تاجیکستان مبارک شهریار این حسنی شاهی وطن داره وطن داره وطن دار ای کشوری من ای سروری من ای کشوری من ای سروری من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من ای دوری من دورانی من ای بختی به پایانی من دوستان عزیز آفرین لکش did you expect that you will take just second place any place in this competition? No, I don't thought that I will get second position. It's very good for me that I got second position. Very good. دوستان من سوال کردم که باوری داشتی که در همین آزمون شرکت می‌ورزی و یگون جای افتخاری رو اشغال میکنی؟ لکش گفتن که راستی من انتظار نبودم و من بسیار افتخار از آن میکنم که در این آزمون یعنی در نظر دارد آزمونی تاجیکستان وطنی عزیزی من اشتراک کردم و جای افتخاری دوم رو سزاوار گردیدم. Thank you. Thank you so much. دوستان بعد از یک لحظه برمیگردیم برنامه فضا ادامه دارد و با ما باشید. دوستان عزیز برنامه فضا ادامه دارد. عینی حال مهمان نوبتی رو با شما معرفی میکنیم شاعره نویسنده جوان خیرنیسا عبدالرحمانова. خوش آمدید به برنامه ما. تشکر زیاد. فضای برنامه ما چگونه است؟ الهام ایجاد نمودن شعر نو پیدا نشد؟ باور کنید یک فضای خیلی روح‌نواز با شنیدن چنین ترانه‌های نوبی تاجیکی از زبان مردم هندوستان برای من خیلی پسند است. چون ما میدونیم شما یک کتاب نوشته اید که نام دارد آیت عشق. میخواستم اطراف همین کتاب کمک معلومات میدادید. کتاب آیت عشق طول 8 سال باز نوشته شده است و فکر میکنم آینده نزدیک
ба нашр мерасад. ояти ишқ китоби нигоҳи зани тоҷики замони ман ба зиндагӣ аст. дар ин китоб ҷанбаҳои гуногуни ҳаёт нашр мешавад. ин китоб китоби реалӣ аст, воқеӣ аст. дар ин китоб образҳои воқеӣ навишта мешаванд. ин нақл нест, повест нест, аз зиндагонии занони тоҷики замони ман аст. китоб бо 4 забон нашр мешавад. аввалан тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва забони форсӣ. худам бо забони тоҷикӣ ва русӣ менависам ва ба забони форсӣ низ худам менависам. خیلی خوب. کار حالا دوام دارد. در اینجا فرزانه معرفی کردن که هم نویسنده هستید، هم شاعر هستید و اصلا که باز با کسب و کاری دیگر سر و کار دارید، یعنی کارمند ساحه تندرستی هستید. توأم کردن، یکجا کردن همه این به شما چگونه میسر میگردن؟ میدونید کسب طبیبی این رسالت شخصی من است. من علاقه طول 8 سال فعالیت طبیبی مستقلانه دارم. پس از ختم دانشگاه و اردیناتورای کلینیکی همچنین من اسپیرانتکا در شهر مسکو دانشگاهی سچنف در کورس 3 فعالیت غایبانه دارم. طب انسان را همه جانبه رشد میدهد. من طبیب نوزادان هستم. نزد من همیشه مادر و کودک مراجعت میکند. من در همین فعالیت هم طبیبی و هم ایجادی قصه های واقعی را می نویسم. قصه هایی که در نوبداری شبانه روزی من در بیمارخانه روی می دهند، آنها روی چاپ می شوند. من فکر میکنم که این کتاب به شبهه بینندگان عزیز، چون گفتند که اساسی واقعی دارد، از زندگی مادر تاجیک قصه میکند، خیلی شوق و خواهر خواهد بود. همین طور است؟ ولی واقعا هم من فکر میکنم که الهام خیرنیسان است. انا همون گریه طفلکان نوزاد است و از انا همون گریه الهام گرفته قصه های خود را ایجاد میکنم. خوب میشد در آخر یک شعر خود را قرائت میکردید. چون من گفتم که کتاب آیت عشق کتاب نگاه زن تاجیک است و ما میدونیم که فراز زندگی، مسیر زندگی به پستی ها و بلندی ها نیست و زن تاجیک نیز در طول تاریخ جبرها، جفاها دیده است، خوشبختی ها دیده است، شادی ها دیده است. من فکر میکنم که استقلال ملی برای زنان تاجیک یک آزادی فراهم آورد، آزادی در فهمیش نیک، آزادی که با نگه داشتن رکنهای هستی ملی، رسم و آیین نیاگان. و یک شعر دارم، انا همین شعر رو من 4 سال است قبل نوشتم. باشد. من مخصوص برای برنامه شما این رو آماده کردم روی این دفتر. اینجا آمده است. برای شما راحت است تحت نوای موسیقی اگر کنید. خواهش میکنم از همین برادران. نمیخواهم دیگر در زندگانی عذاب و درد و هجران داشته باشم. نمیخواهم دلم را پیش پایت به مثل سفره آراسته باشم. نمیخواهم دیگر با شانه هایم کشم اندوه تو ناکسی را. نمیخواهم دیگر چون باد صحرا برم آن سو و آن سوی خاکی را. دلم را من کنون در زندگانی درون خویش پنهان نمایم. زبد آن همه آتش که سوختم درون این دلم یخپاره مانم. برای تا ابد لعنت بخوانم به آهنگ دروغ آن وعده هایت. تو را از دل برون آورده ام من به قصد آن همه جبر و جفایت. برغم تو که نامرد زمانی مرد خویش باشم تا جاویدانه. نگه دارم غرور و عفت خویش عارفانه، صادقانه، تاجیکانه. خیلی عالی. تشکر میکنیم. تشکر میکنیم از نوازنده، تشکر میکنیم از شما. دوستان، مهمون ما بودند. خب گفتیم که نویسنده، شاعره، همچنین کارمند ساحه تندرستی، ساحه طب، خیرنیسا عبدالرحمنова. بعد از یک لحظه برمیگردیم و باز برنامه ما ادامه مییابد. دوستان با ما باشید. ऐसे लहरा के तू रूबरू आ गई, ऐसे लहरा के तू रूबरू आ गई, धड़कने
बेतहाशा तड़पने लगी, धड़कने बेतहाशा तड़पने लगी। आई परिचय रसाए रसोए मनी, आई परिचय रसाए रसोए मनी, बर्दू चश्मा बियो तू तियो ही मनी, बर्दू चश्मा बियो तू तियो ही मनी। तीर ऐसा लगा दर्द ऐसा जगा, तीर ऐसा लगा दर्द ऐसा जगा, चुप दिल पे जो खाई मजा गया। मेरे रश के कमर, मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा गया। मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा गया, जब नजर से मिलाई मजा गया। रेत ही रेत थी मेरे दिल में भरी, रेत ही रेत थी मेरे दिल में भरी, प्यास थी जिंदगी मेरी। आज शहराओं में इश्क के गाँव में, आज शहराओं में इश्क के गाँव में, आके तू जो समाई मजा गया। मेरे रश के कमर, मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा गया। मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, मेरे रश के कमर तूने पहली नजर, जब नजर से मिलाई मजा गया, जब नजर से मिलाई मजा गया, जब नजर से मिलाई मजा गया। گفتیم که امروز فرهنگ انمون والای هندوستان با فرهنگ والای تاجیکستان آمیخته است. سرودهای خیلی خوب در اجرای مردم هندوستان با زبان تاجیکی و من بعد نیز یک چند صحبت رقص سرود داریم که به شما حتما پسند میآید. مهمانی ما هستند دوستان. در اینجا گفتیم مگنا شرما. من بعدا میگویم که این نفر کیست. بیاید در آغاز گویم. مگنا شرما چون از نسب شما پی بردید که مادر لکش شرما هستند و چون اینها هم مادر هم فرزند حتی پدر در اینجا یک عائله صنعتکار هستند. مادرشون welcome Namaskar. to our program. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Welcome to Safina. I know that you wear very beautiful traditional Indian costume. Thank you. Rahmati kalon. سلامت باشید. با زبان تاجیکی حرف زدن میتونید؟ تاجیکی کم کم میتونم آقا. خیلی خوب. سلامت باشید. خیلی خوب. بسیار لحنی شیرین. بسیار خوب گپ زدن میتونید با زبان تاجیکی. خب من فکر میکنم که شما از فرزندتون افتخار دارید. فخر میکنید زیرا در آزمون جمهوریوی در تاجیکستان موقع دوم گرفت. برای این کس موقع اول است فکر میکنم. Tajiki come Aka, you translate in English also. Okay. Okay. So, I told that you're proud of your son. Yeah. Because he took second place in Tajikistan in singing competition. Okay. So, what do you think about your son? I talked to his father. He told me that he's very naughty at home. But what do you think about your son? Yeah, he is very naughty, but we feel proud and we thanks to Tajikistan that they give the opportunity to take the participate in this competition, and we are lucky and blessed with the God that we got the wonderful son with a wonderful voice, and he got the second position in competition. مادر لکش میگوید که بله بسیار یک فرزند ارک است
در خانه لکش و ما بسیار خرسند از آن هستیم که جانب تاجیکستان، کشور تاجیکستان امکان دادن تا فرزند ما در آزمون جمهوریوی شرکت ورزد و جای دوم را اشغال کند. So, I think that your family, every member of your family just has special ability. Your son is singer, you're a dancer, I think. Also, your husband is musician. Yes. How did you find it? You were a dancer before your marriage or after this? من گفتم که شما یک عائله بسیار صنعتکار هستید، فرزندتون سراینده است، خودتون رقاصه و شوهرتون نوازنده. خب چگونه این پیدا شد؟ شما پیش از ازدواج کردن با همین صنعت رقص سر و کار داشتید یا نه؟ اکنون میفهمیم جوابش. So, please. Okay, sir. Sir, I am learning the Kathak dance. Kathak. This is a Indian classical dance form. Okay. And myself and Laksh's father studied in the same school and the university. First I met Laksh's father, then Laksh came in this world. Very good, very good. Just like this Indian movies, yes? Yes. Very good. در جواب میگوید که در آغاز من با رقص کتک، یعنی این رقص قدیمه و کلاسیکی هندویی است و ما با پدری لکش در دانشگاه واخوردیم، یک مناسبتی خوب داشتیم، یک دیگر را دوست داشتیم و بعداً پیدا شد لکش جان. Very good. Next is we three are in the family and we'll do the we try to do the good programs and learn the lots of things in the music field, and inshallah we'll do the same. Okay. خب میگویند که ما اکنون یک جا شدیم و همه که صنعتکار است کوشش میکنیم که یک برنامه‌های خوب پیشنهاد کنیم، برنامه‌های اولیوی و در آینده نیز ما نقشه‌های خیلی زیاد داریم. مادرشون نقشه دارن که انمون رقص‌های تاجیکی را آموزند. Very good. So my partner says, Farzana, do you plan that you trying to dance just Tajik dances? What do you think about this? Yeah. As I am a dancer, I love Tajik dance. And I feel that Tajik dance is similar to the Indian dance, and the Kathak dress and the Tajik dress almost similar. And I love the Tajik dance. Can I show you the demo? Okay. So, one, I translate and then you will show. Okay? Yeah. در جواب گفتن که رقصای کسبی باید که از همه رقصهای کشورهای گوناگون با خبر باشد، لااقل تواند و من نیز کوشش میکنم که رقصهای تاجیکی رو خب از خود کنم و من میتوانم امکان باشد من نشان میدیم. Please, you can show us. Can we have a music? Yes. Ta-na, like that. Like that? Okay. Na. Tablak. Tablak. Sitting or I stand? Feel comfortable. Stand or sit. Yeah. Very good. Do you have any plan in future? As we are here, and I told that I feel that Kathak dance and Tajik folk dance almost similar, and the costume is also similar. And since last 1.5 years I am here, so I thought I'll write a small book or combination of Kathak dance and Tajik dance. I will compose in the future before going to India. You will see within 6 months. Very good. Thank you. So, گفتن که در آینده نقشه بسیار خوب دارم، یعنی من کوشش کرده ایستادم که خب رقص‌های ملی تاجیکی رو با رقص کلاسیکی کتک، رقص کلاسیکی هندویی آمیخته سازم، یک جا سازم و درباره این یک کتاب نویسم پیش از اونی که من به هندوستان میروم و این رو باز در آنجا ادامه خواهم داد. من این نقشه رو عملی میکنم. Thank you very much. So, I think it's time that you will show to our viewers your ability, dancing ability. What do you think? I will try. Okay. دوستان، من گفتم که امکان فرا رسیده است که شما یک رقص خیلی خوب رو نشان دهید برای بیننده های ما، برای تماشابینان شبکه سفینه، خاصتا دوستداران و هواداران برنامه فضا. بعد از یک لحظه برمیگردیم و شروع میکند رقص را مادر لکش شرما، همسر یوگیش شرما، خانم مگنا شرما. Thank you.
مهگنا شرم ابدان تشکری زیاد. Thank you very much. من فکر میکنم که تو یک اندازه از رقص کلاسیکی هندویی علاقه واقف گردیدید. بسیار اگر با دقت توجه کنید این یک مکالمه انمون تبله با انمون رقاصه هستند. خیلی خوب. و در اینجا من میخوام کمک صحبت داشته باشم با پدر لکش جناب یوگیش. یوگیش شرما، سلام علیکم. سلام علیکم. خیلی خوشحالیم که اینجا هستید شما. اینجا هم فرزندتون هم زوجتون مهارت عالی خود رو نشان دادن و شما همچون موسیقیچی تبله نواز این اسبابی بسیار مشکل است. همین طور است؟ تبله بسیار مشکل اسباب هست. وقتی که من صنفی 6 بود من یاد گرفتم تبله. از صنف ششم علاقه؟ صنف ششم. بله. من میدونم که لکش نیز علاقه کوشش کرده شده است که تبله رو نیز آموزد. همین طور است؟ لکش تبله یاد گرفتی. من بسیار خواهش دارم که لکش در تاجیک اسباب مثل تاجیک رباب، تبلک، دوهره خیلی یاد گرفتی. من بسیار خرسند. خیلی خوب. من فکر میکنم که حتما که میآموزد یاد میگیرد. من دیدم در اونجا که شما پیش از آغاز هر یک موسیقی نواختن هر یک موسیقی یا خود سرود یک محلول میشکید بالای این تبله خودتون. و چیست از چی است؟ پودره. تاجیک زبانی پودره. خاک است محلول نیست. برای صدا رو خوب کردن است. برای دست میس سویت پسینه like this. خیلی خوب. و یک چیز دیگر است مثل بولغا بود که شما تیار میکردید جور میکردید به قبل. تاجیکی بولغا. خیلی بولغا هست برای تیون. وقتی که شما به اونجا رفتید برآمد داشته باشید حتما بولغا در دستتون است. حتما بغیر بولغا یگون برنامه ممکن نیست. برای چی دیگر سرود اگر سراینده مثلی پس میکنه تو دیگر سور چینج اگر اخیلی کنه تو پس اور اخیلی تو بولو. موافق همون سرود و همون آهنگ شما جور میکنه تبله رو. بولغا بسیار ضروری هست. لکش گفتن که از خودش زیادتر شما کوشش کردید که لکش در انمون آزمون تاجیکستان وطن عزیز من شرکت کند اشتراک کند. ما تاجیکستان رو دوست می‌دارم. در اینجا من بسیار دانشجو هستم. من زبان تاجیکی پسند با من تاجیکی معقول شد. مردم تاجیک هم با من معقول شد. من خرسند هستم که در اینجا موسیقی دیگرو من یاد گرفتن اور البته ما هندوستانی هستیم. من فکر میکنم که در اینجا مردمی تاجیک صنعتی هندوستان رو دوست می‌دارند. سرودهای هندی، سرودهای رقصی هندی، فرهنگی هندوستان رو دوست می‌دارند. من خیلی خوشحال هستم. ما نیز خیلی خوشحال هستیم از شما که مثلا فرزندی شما سرودی تاجیکی میتواند خوانده. شما مثلا با زبان تاجیکی خیلی خوب حرف میزنید. تشکر به شما. تشکر.
دوستان عزیز، بیننده های ارجمند تلویزیونی سفینه، من به شبهه گفتم میتونم که امروز بیننده های ما تا یک اندازه معلومات پیدا کردند از انمون رقص، نوازش، انمون اسباب های موسیقی هندوستان. بله جمشید، من باشم میگویم که من نمیخواهم همین فضا رو ترک کنم، چون که با من خیلی پسند اومد، سرودهای خوب شنیدیم و چی کنیم که چه علاج که وقت تنگی میکند و موافق نقشه دیگر برنامه‌های تلویزیون سفینه در پیش است و تا روز دیگر با بیننده ها خیر میگویم. بله دوستان، در همینجا برنامه نوبتی فضا با آخر میرسد. تا دیداری نوبتی حتما در برنامه‌های آینده مهمان‌های جدید ما و شما رو انتظارند، سرودهای خیلی خوب. من فکر میکنم که حتما شما باز بعد از یک روز تاریخی شبکه سفینه برنامه فضا را خواهید دید. دوستان خیر، تا دیدار.